در سالهای اخیر تحلیلگران نظامی غرب بارها گزارش‌های مبهم و گاه ضد و نقیض از فعالیت‌های پنهانی صنعت هوایی ایران منتشر کرده‌اند. آنها معمولاً به پروژه‌های شناخته شده‌ای مثل کوثر، قاهر 313 یا ارتقاهای متعددی که روی F4 و F5 انجام شده اشاره می‌کردند. اما ناگهان در میانه سال 2024 زمزمه‌هایی در رسانه‌های غیررسمی و کانال‌های اطلاعاتی شنیده شد که ایران در حال آزمایش یک جنگنده ناشناخته و کاملا تازه است. جنگنده‌ای که نه در نمایشگاه‌های هوایی دیده شده، نه در رژه‌های نظامی به نمایش درآمده و نه حتی به طور رسمی وجودش تایید شده است. همین ناشناختگی این پروژه را به یکی از رمزآلودترین پرنده‌های نظامی منطقه تبدیل کرد. بر اساس سناریوی فرضی داستان این جنگنده به بیش از یک دهه قبل باز می‌گردد، زمانی که ایران تصمیم گرفت پروژه‌ای کاملا مستقل و جدا از پلتفرم‌های غربی یا روسی تعریف کند. برخلاف قاهر 313 که بیشتر نمایشی از توانمندی طراحی بود، این طرح جدید به شکل مخفیانه در مراکز تحقیقاتی مشترک صنایع هوایی سپاه و وزارت دفاع شکل گرفت. اسم رمزی پروژه در اسناد داخلی سیمرغ انتخاب شد، اما در محافل غیررسمی غربی به آن لقب شبح پارس دادند. یکی از نخستین نشانه‌های وجود چنین پرنده‌ای تصاویر تار و لرزانی بود که از یک محوطه باند پروازی در دل کویر مرکزی ایران منتشر شد. در این تصاویر بدنه‌ای زاویه‌دار با بالهای خمیده و دم دوگانه دیده می‌شد. تحلیلگران ابتدا گمان کردند یک نمونه ارتقا یافته از قاهر است، اما بعداً مشخص شد ابعاد آن بسیار بزرگتر و طراحیش بسیار نزدیک به نسل پنجم جنگنده های روز دنیاست. گزارش های بعدی نشان داد که طول بدنه حدود 18 متر و دهانه بال نزدیک به 12 متر است. ابعادی که این جنگنده را همرده با جنگنده های مدرن همچون سوخو 57 و F35 قرار می دهد. یکی از ویژگی‌های اسرارآمیز شبح پارس استفاده از سامانه ورودی هوای خاص بود. برخلاف جنگنده‌های قدیمی که ورودی هوا کاملا نمایان است، در این نمونه کانال‌های هوا با زاویه و پوشش راداری طراحی شده اند، چیزی که نشان می‌دهد مهندسان ایرانی به طور جدی روی پنهانکاری راداری کار کردند. شایعاتی نیز وجود دارد مبنا بر اینکه برای اولین بار از پوشش جاذب امواج راداری ساخت داخل روی بدنه این هواپیما استفاده شده است. اگر این ادعا درست باشد، ایران گام بزرگی در فناوری مواد برداشته است، چرا که ساخت پوشش‌های رادارگریز یکی از محرمانه ترین فناوری‌های نظامی جهان به شمار می‌رود. اما آنچه بیش از همه تحلیلگران غربی را شگفت زده کرد گزارش‌هایی بود که به پیشران این جنگنده اشاره داشت. منابع غیررسمی معتقدند ایران در پروژه‌های مشترکی با مهندسان اوکراینی و حتی چینی موفق شده نوعی توربوفن پیشرفته با رانش بردار متغیر تولید کند. این موتور که احتمالاً با نام رمزی طلوع 90 شناخته می‌شود، می‌تواند توان رانشی نزدیک به 90 کیلونیوتن تولید کند. اگر این داده ها صحیح باشد، شبح پارس حتی بدون پسسوز هم قادر به پرواز فراسوت خواهد بود. این ویژگی آن را وارد دسته معدود جنگنده هایی می کند که قابلیت سوپرسونیک پایدار دارند. از نظر تسلیحاتی نیز شایعات متعددی پیرامون این پرنده وجود دارد. گفته می شود 2 محفظه داخلی در زیر بدن تعبیه شده که قابلیت حمل 4 موشک هوا به هوا با برد متوسط را دارند. این طراحی دقیقاً با هدف کاهش سطح مقطع راداری انجام شده است. علاوه بر آن، بالها دارای نقاط اتصال خارجی مخفی شونده هستند که در شرایط جنگی می توانند
توانند تسلیحات بیشتری را حمل کنند. نکته مهم این است که برخی گزارش‌ها ادعا می‌کنند ایران در حال توسعه موشک‌های هوا به هوای نسل جدید بر پایه فکور 90 و صاعقه است. موشک‌هایی که با سامانه هدایت فعال راداری و پیشران سوخت جامد دو مرحله‌ای ساخته می‌شوند و بردی بیش از 150 کیلومتر دارند. سامانه اویونیک شبح پارس نیز از همان ابتدا به عنوان نقطه قوت آن معرفی شد. راداری که گفته می‌شود روی این جنگنده نصب شده، نوعی رادار آرای فازی فعال داخلی است که برد کشف بیش از 300 کیلومتر دارد. در صورت صحت این خبر، ایران یکی از معدود کشورهای دارنده فناوری‌های خاص خواهد بود. افزون بر رادار، کابین این هواپیما مجهز به نمایشگرهای دیجیتال لمسی و سامانه واقعیت افزوده در کلاه خلبان است، چیزی که نشان می‌دهد مهندسان ایرانی از ابتدا نگاه ویژه‌ای به جنگ‌های شبکه محور داشتند. حتی برخی شایعات بیان می‌کنند که این جنگنده قادر است با پهپادهای سنگین ایرانی همچون کمان 22 یا شاهد ارتباط مستقیم برقرار کرده و آنها را به عنوان بالهای هوشمند همراه خود هدایت کند. محل نگهداری و آزمایش این جنگنده همواره یکی از پرسش‌های مهم بوده است. برخی معتقدند باندهای کویری سمنان یا پایگاه‌های زیرزمینی در استان‌های مرکزی ایران میزبان آن هستند. تصاویر ماهواره‌ای از برخی مناطق نشان می‌دهد باندهایی تازه با پوشش‌های خاص ساخته شده‌اند که به نظر می‌رسد برای تست پروازهای پنهانی این پرنده طراحی شده‌اند. همچنین گزارش‌هایی وجود دارد که این جنگنده دست کم 2 بار در پروازهای آزمایشی شبانه بر فراز خلیج فارس رادارهای آمریکایی را غافلگیر کرده است، هرچند هیچگاه این خبر به طور رسمی تایید نشده. از دید نظامی، معرفی چنین جنگنده‌ای می‌تواند موازنه هوایی منطقه را به شدت تغییر دهد. تا امروز برتری هوایی عمدتاً در اختیار کشورهایی مجهز به F-15 و F-35 بود. اگر ایران واقعاً توانسته باشد جنگنده‌ای با سطح مقطع راداری پایین و سامانه‌های مدرن طراحی کند، آسمان خاورمیانه وارد فصل تازه‌ای خواهد شد. حتی اگر شبح پارس هنوز به بلوغ کامل نرسیده باشد، صرفاً وجود پروژه‌ای در این سطح به دشمنان ایران نشان می‌دهد که تهران به سمت استقلال کامل در صنعت هوایی حرکت کرده است. در این میان یک پرسش کلیدی وجود دارد: چرا ایران تاکنون این جنگنده را رسما رونمایی نکرده است؟ برخی تحلیلگران معتقدند دلیل اصلی تاکتیک پنهانکاری است. ایران می‌خواهد تا زمانی که به تعداد کافی از این پرنده تولید نکرده و خطوط پشتیبانیش کامل نشده هیچ گونه نمایش عمومی نداشته باشد. به عبارتی سیاستی شبیه به آنچه اسرائیل در پروژه F-35 خود پیش گرفت، یعنی رونمایی محدود و بهره برداری غافلگیر کننده در شرایط واقعی جنگ. از سوی دیگر احتمال دارد بخشی از این پنهانکاری به جنگ روانی مربوط باشد. ایران با انتشار قطره‌چکانی از اطلاعات و تصاویر ذهن دشمنانش را مشغول کرده و آنها را وادار می کند بودجه های بیشتری صرف شناسایی و مقابله با تهدیدات احتمالی کنند. همین مسئله در عمل به سود تهران تمام می شود، حتی اگر این جنگنده هنوز به تولید انبوه نرسیده باشد. اما مهمترین بخش ماجرا در آینده این پروژه نهفته است. اگر ایران بتواند ظرف 5 سال آینده دست کم یک اسکادران عملیاتی از شبح پارس بسازد، این پرنده به ابزاری بازدارنده تبدیل خواهد شد که موازنه قدرت را تغییر می دهد. حتی در سناریوهای خوشبینانه تر این جنگنده می تواند به عنوان سکوی صادراتی به برخی کشورهای همسو نیز عرضه شود. هرچند
هرچند احتمال چنین کاری در کوتاه مدت کم است. با همه اینها حقیقت ماجرا همچنان در حاله از ابهام باقی مانده است. آیا واقعا ایران توانسته چنین پرنده‌ای را عملیاتی کند یا همه اینها بخشی از جنگ اطلاعاتی است؟ آیا شبح پارس یک پروژه واقعی است یا فقط شایعه‌ای حساب شده برای ایجاد سردرگمی در میان دشمنان؟ پاسخ این پرسش ها شاید تا سالها روشن نشود، اما آنچه مسلم است اینکه صنعت هوایی ایران وارد مرحله‌ای تازه شده و دیگر نمیتوان آن را صرفاً محدود به ارتقاهای ساده دانست. نزدیک میشن، آژیر خطر رو بکشید، اعلام آماده باش. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.